مورتال کامبت ورسز DC یونیورس. ملوترین مورتال کامبت به اعتقاد خیلی از طرفدارای قدیمی مورتال کامبت و مورتال کامبتی که برای اولین بار با یه یونیورس دیگه کراس اوور میکنه و شخصیت‌های مورتال کامبت رو به جون کاراکترهای محبوب دنیای DC مثل سوپرمن، کاپتن مارول و جوکر میندازه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی مورتال کامبت ورسز DC یونیورس. مورتال کامبت ورسز DC یونیورس در سال 2008 توسط شرکت میدوی گیمز ساخته و به صورت انحصاری برای کنسول‌های پلی استیشن 3 و ایکس باکس 360 عرضه شده. بازی یه جور کراس اوور بین مورتال کامبت و دنیای DC و همچنین 8مین قسمت اصلی از سری بازی‌های مورتال کامبت به حساب میاد. بازیگر موشن کپچر کاراکتر سونیا بلید تو این بازی لوریسا جولیانوسه. اون همچنین بازیگر کاراکتر کیتانا تو همین بازی هم هست. داستان بازی اینطوری روایت میشه: بعد از اینکه حمله شاوکان به ارسرن توسط نیروهای ریدن متوقف میشه، ریدن با یه انفجار شاوکان رو داخل یه پورتال میفرسته. دقیقاً همزمان تو قلمروی زمین سوپرمن جلوی حمله دارکساید رو میگیره و با اشعه حرارتیش دارکساید رو وقتی داره وارد یه بوم تیوب که یه جور تلپورت تو دنیای دیسی میشه میزنه. این کارها دارکساید و شاوکان رو نابود نمیکنه، ولی باعث میشه این دوتا با هم ترکیب بشن و دارکان رو به وجود بیارن و این باعث میشه دنیای DC و دنیای مورتال کامبت با هم یکی بشن. وقتی این اتفاق میفته توانایی‌های شخصیت‌ها بالا و پایین میشه و یه جور خشم افسار گسیخته بهشون دست میده که در واقع همون حس‌های دارکان از راه دوره که تو وجودشون نفوذ کرده. به خاطر این بعضی شخصیت‌ها یا قوی‌تر میشن یا ضعیف‌تر. این باعث میشه مثلا سوپرمن بتونه شکست بخوره یا جوکر بتونه با مبارزای ماهری مثل بتمن یا دفستروک بجنگه. هر کدوم از این دنیاها اون یکی رو برای ادغام دوتا دنیا مقصر میدونن. واسه همین شروع میکنن به جنگیدن با هم تا وقتی که فقط یه مبارز از هر طرف باقی میمونه: ریدن و سوپرمن. تو نبرد نهایی این دوتا با هم میجنگن، در حالی که دارکان از خشمشون تغذیه میکنه. وقتی هر دو میفهمن که هیچ کدومشون طرف دارکان نیستن، خشمشون رو نسبت به هم کنترل میکنن و دارکان رو شکست میدن و اینجوری دوتا دنیا دوباره از هم جدا میشن. در حالی که همه به دنیای خودشون برگشتن، دارکساید و شاوکان جاشون عوض میشه و هر دو بی قدرت میمونن. آخرش هر دوشون تا ابد تو دنیای اون یکی زندانی میشن. دارکساید تو ندررلم گیر میفته و شاوکان تو فانتوم زون. مورتال کامبت ورسز DC یونیورس آخرین مورتال کامبتیه که میدوی گیمز، یعنی ناشر معروف سری مورتال کامبت، ناشرش بوده. میدوی گیمز در سال 2009 بعد از انتشار بازی ویلمن برای همیشه منحل شد. جالبه که بدونین این تنها بازی مورتال کامبته که تو هیچ پلتفرمی ردبندی بزرگسال نگرفته، چون خشونت فیتالیتی ها رو کم کردن و استفاده از لایسنس DC هم محدود بوده. به همین خاطر بعضی از طرفدارا از این بازی انتقاد میکنن که نسبت به بقیه بازی های سری خشونت و فیتالیتی هاش خیلی ملایم تره و اون حس و حال مورتال کامبت رو نداره. در فاصله بین انتشار بازی‌های مورتال کامبت آرماگدن و مورتال کامبت ورسز DC یونیورس، دو تا عنوان دیگه از سری مورتال کامبت منتشر شدند: مورتال کامبت آنچیند که در واقع نسخه PSP مورتال کامبت دیسپشن بود و همچنین نسخه‌ای از بازی التیمیت مورتال کامبت 3 که برای کنسول نینتندو DS منتشر شد. تو کامیک پیش درآمد رسمی بازی یعنی مورتال کامبت ورسز DC یونیورس بیگینینگز، جانی کیج و گورو تو ساید مورتال کامبت و آکوامن و رابین تو ساید DC یونیورس به صورت کوتاه دیده میشن، در حالی که این کاراکترها تو بازی نهایی حضور ندارن. توی یه لیست 10 تایی که توسط screwattack.com و watchmojo.com منتشر شد، مورتال کامبت در برابر DC یونیورس به عنوان بدترین مورتال کامبت از لحاظ فیتالیتی انتخاب شد، به خاطر اینکه سانسور زیادی داشت و خون و خشونت توش خیلی کم شده بود. مورتال کامبت ورسز DC یونیورس اولین بازی تو سری مورتال کامبته که با یه بازی ویدیویی، کامیک، برنامه تلویزیونی یا رمان دیگه کراس اوور میکنه. کراس اوور اصطلاحیه به این معنی که کاراکترهای دو تا یونیورس مختلف با هم به طور مشترک یه جا جمع بشن.
جرمی آدامز، فیلم نامه‌نویس، ایده یه فیلم انیمیشنی برای مورتال کامبت ورسز دی سی یونیورس رو به وارنر برادرز پیشنهاد داد، ولی این ایده توسط استودیو رد شد. آدامز که نویسنده پروژه‌های انیمیشنی مثل مورتال کامبت لجندز، اسکورپینز ریونج و چند تا فیلم انیمیشنی دی سی بوده، تو مصاحبه‌ای با comic.book.com گفت که این ایده رو مدتی پیش مطرح کرده بوده، ولی وارنر برادرز علاقه‌ای بهش نشون نداده و پروژه رو نپذیرفته. کاراکترهای کیتانا، باراکا، کینو، دفستروک و کت‌وومن تنها شخصیت‌هایی هستند که تو بازی مورتال کامبت در برابر دی سی یونیورس بخش داستانی ندارن. جالبه که بدونین شاوکان، دارکساید و دارکان هیچ فیتالیتی تو بازی ندارن. همچنین با اینکه میشه روی شاوکان و دارکساید فیتالیتی یا هرویک بروتالیتی اجرا کرد، ولی روی دارکان نمیتونین این کارو انجام بدین. بخش استوری مود برای قسمت مورتال کامبت شامل 7 تا چپتر میشه، در حالی که برای قسمت دی سی شامل 8 تا چپتر میشه. نکته جالب و عجیب درباره این بازی اینه که ادبون، یعنی یکی از دو پدید آورنده اصلی فرانچایز مورتال کامبت، در اون زمان گفته بود که قرار محتوای قابل دانلود یا DLC برای بازی مورتال کامبت ورسز دی سی یونیورس منتشر بشه، ولی هیچ وقت همچین اتفاقی نیفتاد و چیزی منتشر نشد. بون به اضافه کردن فصل‌های جدید و لباس‌های تازه برای شخصیت‌ها اشاره کرده بود، ولی بعداً تو صفحه توییترش توضیح داد که انتشار DLC ممکن نیست و تایید کرد که قرار بود 2 تا شخصیت DLC به بازی اضافه بشن، شخصیت‌های کوانچی از ساید مورتال کامبت و هارلی کوین از ساید DC. همچنین به دومزدی و کونگ لاو هم اشاره کرده بود. بعداً تیم سازنده سری مورتال کامبت به ندررلم استودیوز تغییر کرد. ندررلم 3 سال بعد از این کراس‌اوور کونگ لاو و کوانچی رو برای مورتال کامبت 2011 ساخت. هارلی کوین و دومزدی هم تو بازی اینجاستیس گادز امانگ آس که دومین بازی کنسولیشون با DC کامیکس بود به عنوان شخصیت‌های قابل بازی اضافه شدند. وقتی صحبت از بازی مورتال کامبت ورسز دی سی یونیورس میشه، پایان داستان کینو چیزیه که خیلی از طرفدارای جوکر باید بدونن. بعد از اینکه کینو دارکان رو شکست میده دیوونه میشه و دیگه هیچ کس قبولش نداره. بعد از این صورتش رو رنگ میکنه تا عصبانیت و دیوونگیش رو نشون بده. تو عمق دیوونگی کینو مدام فریاد میزنه مرگ بر شنگسونگ. اما نکته جالب اینه که کینو داره بیشتر شبیه جوکر میشه. شاید اگه آرایش صورت کینو غلیظ‌تر میشد یا اینکه در نهایت جوکر رو میکشت و جای اون رو میگرفت، قضیه جالب ترم میشد. بعضی از فیتالیتی های بازی اینا هستن. Sonya wins. Kitana wins. Jax wins. Liu Kang wins. Liu Kang wins. Raiden wins. Superman wins. Flawless victory. Heroic brutality. The Flash wins. Flawless victory. Heroic brutality. تو بازی رزیدنت ایول 2 اورجینال چهره کلر ردفیلد بر اساس چهره نیف کمپل، بازیگر کانادایی که یکی از شخصیت‌های اصلی فیلم وایلد تینگز هم بوده، طراحی شده. فیس مدل کلر تو نسخه ریمیک رزیدنت ایول 2 یه مدل کاناداییه به نام جوردن مکیوون. داستان بازی اورجینال رزیدنت ایول 2 اینطوری شروع میشه. در تاریخ 20